دانستن علائم خطر در زمان بارداری بسیار ضروری است. اما چه چیزها می باشد؟ چه وقت باید نزد یک پزشک مراجعه صورت بگیرد؟ به نام خدا، دکتر نوریا نظری هستم در بخش مامایی. خونریزی یکی از علائم خطر در زمان بارداری می باشد. چه در 3 ماه اول حاملگی، چه در 3 ماه دوم حاملگی و یا چه در 3 ماه سوم حاملگی. خونریزی در 3 ماه اول حاملگی نشان دهنده حمل خارج رحمی، حاملگی مولار یا حاملگی غیر طبیعی و سقط جنین می باشد. دوم، آبریزش رحم یا آبریزی. زمانی که یک خانم آبریزی می نماید باید حتما نزد یک پزشک مراجعه صورت بگیرد، به خاطر که آبریزی یکی از علائم خطر در زمان بارداری می باشد. آبریزی یعنی باز شدن دهانه رحم پیش از تولد طفل، یکی از علائم خطر. علائم دیگر خطر در زمان بارداری کم شدن حرکات جنین یا طفل در 3 ماه دوم حاملگی یا در نیمه دوم حاملگی می باشد. طفل بعد از هفته 18 حاملگی به حرکت می آید. در هفته 24 حاملگی حرکت جنین بیشتر احساس می شود توسط مادر. تب و لرز در زمان حاملگی یکی از علائم خطر است. تب نشان دهنده ویروس در بدن مادر می باشد و حتما به جنین ضرر می رساند. پس باید به پزشک مراجعه صورت بگیرد. فشار بالا در زمان بارداری یکی از علائم خطر است. زمانی که مادر دارای فشار بالا در زمان حاملگی شد باید حتما نزد پزشک برود و علت آن را جویا شود. و همچنان ورم دست پا، پوسیدگی دست و پا و صورت یکی از علائم خطر می باشد. اختلاج یا سفت شدن دستها، پاها و دهان و بیرون شدن کف از دهان یکی از بزرگترین خطر در زمان حاملگی است، همراه با فشار بالا که نشان دهنده اکلمسیا در زمان بارداری است. اکلمسیا مشکلات را برای مادر و جنین به وجود می آورد. استفراغ‌های خونی در زمان بارداری، دردهای زیر شکم و دردهای مکرر و پی در پی برای مادر نشان دهنده علائم خطر. زرد شدن پوست مادر یا زردی در مادر یکی از علائم خطر است و نشان دهنده خوب نبودن کبد در مادر. مشکلات جلدی در مادر، خصوصا سرخچه، آبله مرغان و در آخر اضطراب زیاد در مادر نشان دهنده فشار پایین یا مشکلات عصبی در مادر می باشد. تمام اینها در بارداری برای مادر یکی از علائم‌های خطر می باشد. پس باید در زمان معین به پزشک مراجعه صورت بگیرد و حل مشکل گردد تا مادر و جنین بارداری را به صورت بسیار خوب سپری کرده و یک ولادت درست انجام صورت بگیرد تا هم مادر راحت باشد و یک طفل سالم و جامع تقدیم کرد. در آخر تشکر از لایک و سابسکرایب شما و دوباره من را حمایت کنید تا معلومات های بیشتری را با شما شریک بسازم. تشکر.